ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. در محفل گذشته ما دوام داستان فریدون را خواندیم. چون فریدون پسران خود را آزمود، جهان را بر آنها بخش کرد. روم و خاور به سلم، توران زمین و چین به تور و ایران زمین به ایرج بخشیده شد. چون ایران سر دولت بود، میان پسران کینه و رشک در گرفت. سلم و تور به قصد ایرج تیز شدند، اما ایرج کینه توزی نکرد، راه صلح و صلاح را پیش گرفت. ولی قصه با این سامان نیافت. برادرانش به کشتن ایرج قصد کردند و اینک دوام قصه. کشته شدن ایرج بر دست برادران. چو برداشت پرده ز پیش آفتاب، سپیده برآمد بپالود خواب. دو بیهوده را دل بر این کار گرم، که دیده بشویند هر دو ز شرم. برفتند هر دو گرازان ز جای، نهادند سر سوی پرده سرای. چو از خیمه ایرج بره بنگرید، پر از مهر دل پیش ایشان دوید. برفتند با او به خیمه درون، سخن بیشتر بر چرا رفت و چون. بدو گفت تور ار تو از ما کهی، چرا بر نهادی کلاه مهی؟ تو را باید ایران و تخت مهان، مرا بر دری ترک بسته میان. برادر که مهتر به خاور برنج، به سر بر تو را افسر و زیر گنج. چنین بخشش کان جهان جوی کرد، هم از سوی کهتر پسر روی کرد. چو از تور بشنید ایرج سخن، یکی پاکتر پاسخ افکند بون. بدو گفت ای مهتری نامجوی، اگر کام دل خواهی آرام جوی. نه تاجی کیی خواهم اکنون نه گاه، نه نام بزرگی نه ایران سپاه. من ایران نخواهم نه خاور نه چین،
نه شاهی نه گسترده روی زمین. بزرگی که فرجام او تیرگی است، بدان برتری بر بباید گریست. سپهری بلند در کشد زین تو، سرانجام خشت است بالین تو. مرا تخت ایران اگر بود زیر، کنون گشتم از تاج و از تخت سیر. سپردم شما را کلاه و نگین، ندارید با من شما نیز کین. مرا با شما نیست جنگ و نبرد، نباید به من هیچ دل رنجه کرد. زمانه نخواهم به آزارتان، وگر دور مانم ز دیدارتان. جز از کیتری نیست آیین من، نباشد به جز مردمی دین من. چو بشنید تورین همه سر به سر، به گفتارش اندر نیاورد سر. نیامدش گفتار ایرج پسند، نه نیز آشتی نزد او ارجمند. ز کرسی به خشم اندر آورد پای، همی گفت و برخاست هزمان ز جای. یکایک برآمد ز جای نشست، گرفت آن گران کرسی زر به دست. بزد بر سر خسروی تاجدار، از او خواست ایرج به جان زینهار. نیاید گفت هیچ ترس از خدای، نه شرم از پدر خود همین است رای. مکش مرا کد سرانجام کار، بگیرد به خون منت روزگار. مکن خویشتن را ز مردم کشان، کز این پس نیابی خود از من نشان. پسندی و هم داستانی کنی، که جان داری و جان ستانی کنی. میازار موری که دانه کش است، که جان دارد و جان شیرین خوش است. بسنده کنم زین جهان گوشه، به کوشش فراز آورم توشه. به خون برادر چی بندی کمر، چی سوزی دلی پیر گشته پدر. جهان خواستی یافتی خون مریز، مکن با جهاندار یزنا ستیز. سخن چند بشنید و پاسخ نداد، دلش بود پر خشم و سر پر زباد. یکی خنجر از موزه بیرون کشید، سراپای او چادری خون کشید. بدان تیز زهراب گون خنجرش، همی کرد چاکان کیانی برش. فرود آمد از پای سروی سهی، گسستان کمرگاهی شاهنشهی. دوان خون بران چهره ارغوان، شدان نامور شهریاری جوان. سری تاجور از تنی پیلوار، به خنجر جدا کرد و برگشت کار. جهانا بپروردیش در کنار، وزان پس ندادی به جان زینهار. نهانی ندانم تو را دوست کیست، بدین آشکارت بباید گریست. تو نیز ای بخیره خریف گشته مرد، ز بحر جهان دل پر از داغ و درد. چو شاهان به کینه کشی خیر خیر، از این دو ستمگاره اندازه گیر. بیاگند مغزش به مشک و عبیر، فرستاد نزد جهان بخش پیر. چنین گفت کینک سری آن بناز، که تاج نیاگان بدو گشت باز. کنون خواه تاجش ده و خواه تخت، شد آن سایه گستر کیانی درخت. برفتند باز آن دو بیداد شوم، یکی سوی چین شد یکی سوی روم.
آگاهی یافتن فریدون از کشته شدن ایرج. فریدون نهاده دو دیده براه، سپاه و کلاه آرزومند شاه. چو هنگام برگشتن شاه بود، پدر زان سخن خود کی آگاه بود. همی شاه را تخت پیروزه ساخت، همان تاج را گوهر اندر نشاخت. پذیره شدن را بیاراستند، می و رود و رامشگران خواستند. تبیره ببردند پیل از درش، ببستند آذین همه کشورش. بدین اندرون بود شاه و سپاه، یکی گردی تیره برآمد ز راه. هیون برون آمد از تیره گرد، نشسته بروبر سوار بدرد. خروش برآمد از آن سوگوار، یکی زر تابوتش اندر کنار. به تابوت زر اندرون پرنیان، نهاده سری ایرج اندر میان. ابا ناله و آه و باروی زرد، به پیش فریدون شد آن نیک مرد. ز تابوت زر تخته برداشتند، که گفتار او خیره پنداشتند. ز تابوت چون پرنیان برکشید، بریده سری ایرج آمد پدید. بیفتاد از اسپ آفریدون به خاک، سپه سر به سر جامه کردند چاک. سیه شد رخان دیدگان شد سپید، که دیدن دگرگونه بود از امید. چو خسرو از این گونه آمد ز راه، چنین بازگشت از پذیره سپاه. دریده دروش و نگون کرده کوس، رخی نامداران شده آبنوس. تبیره سیه کرده و روی پیل، پراگنده بر تاز اسپانش نیل. پیاده سپه بود پیاده سپاه، پر از خاک سر برگرفتند راه. خروشیدنی پهلوانان به درد، کنان گشت بازو بران زاد مرد. مبر خود ز مهر زمانه گمان، نه نیکو بود راستی در کمان. بر این گونه گردد به ما بر سپهر، بخواهد ربودن چو بنمود چهر. چو دشمنش گیری نماید مهر، وگر دوست خوانی نبینیش چهر. یکی پند گویم تو را من درست، دل از مهر گیتی بباید شست. سپه داغ دل شاه با های و هوی، سوی باغ ایرج نهادند روی. به روزی کجا جشن شاهان بودی، ورا بیشتر جشنگاه آن بودی. فریدون سری شاه پوری جوان، بیامد به بر برگرفته نوان. بران تخت شاهنشهی بنگرید، سری تخت را تیره بی شاه دید. سری حوض شاهی و سروی سهی، درخت گلفشان و بید و بهی. برافشاند بر تخت خاکی سیاه، به کیوان برآمد فغانی سپاه. همی کرد هوی و همی کند موی، همی ریخت اشک و همی خست روی. میان را به زنار خونین ببست، فکند آتش اندر سرای نشست. گلستانش برکند و سروان بسوخت،
و یک بارگی چشم شادی بدوخت. نهاده سری ایرج در کنار، سری خیش کرده سوی کیردگار. همی گفت که داوری دادگر، بدین بیگنه کشته اندر نگر. به خنجر سرش خسته در پیش من، تنش خورده شیران آن انجمن. دلی هر دو بیداد از آن سان بسوز، که هرگز نبینند جز تیره روز. به داغ جگرشان کنی آژده، که بخشایش آرد بر ایشان دده. همی خواهمی داوری کیردگار، که چندان امان یابم از روزگار. که از تخم ایرج یکی نامور، ببینم ابر کینه بسته کمر. چو این بیگنه را بریدند سر، ببرد سری آن دو بیدادگر. چو دیدم چنین زان سپس شایدم، کجا خاک بالا بپیمایدم. بر این گونه بگریست چندان بزار، همی تا گیا رستشان در کنار. زمین بستر و خاک بالین اوی، شده تیره روشن جهان بین اوی. دری بار بسته گشاده زبان، همی گفت زاری نبرده جوان. کس از تاجداران بدین سان نمرد، که تو مردی ای نام بردار گرد. سرت را بریده به خار اهرمن، تنت را شده کام شیران کفن. خروش و فغان و دو چشمی پرآب، ز هر دام و دد برده آرام و خواب. سراسر همه کشورش مرد و زن، به هر جای کرده یکی انجمن. همه دیده پر آب و دل پر ز خون، نشسته به تیمار و درد اندرون. چه مایه چنین روز بگذاشتند، همه زندگی مرگ پنداشتند.
برآمد بر این نیز یک چند گاه، شبستان ایرج نگه کرد شاه. فریدون شبستان سراسر بگشت، بر آن ماه رویان همی برگذشت. یکی خوب چهره پرستنده دید، کجا نام او بود ماه آفرید. که ایرج بر او مهر بسیار داشت، قضا را کنیزک از او بار داشت. پری چهره را بچه بود در نهان، از آن شاد شد شهریار جهان. از آن خوب رخ شد دلش پر امید، به کین پسر داد دل را نوید. چو هنگامه زادن آمد پدید، یکی دختر آمد ز ماه آفرید. شد امید کوتاه بر شه دراز، بپروردش او را به شادی و ناز. جهانی گرفتند پروردنش، برآمد به ناز و بزرگی تنش. مران لاله رخ را ز سر تا به پای، تو گفتی مگر ایرج استی به جای. نیارا همی بود انده گسار، بمانده ز درد پسر یادگار. چو بررست و آمدش هنگام شوی، چو پروین شدش روی و چون قیر موی. نیا نامزد کرد شویش پشنگ، بدو داد و چندی برآمد درنگ. پشنگ آنکه پور برادرش بود، نژاد از گرانمایه گوهرش بود. گوی بود از تخم جمشید شاه، سزاوار شاهی و تخت و کلاه. بدادش بدان نام بردار شوی، چو یک چند گاهی برآمد بروی. زادنی منوچهر از مادرش. بسر برشگفتی نگر چون نمود، چو برگشت 9 ماه چرخی کبود. یکی پور زادان هنرمند ما، چگونه سزاواری دیهیم و گاه. چو از مادری مهربان شد جدا، سبک تاختندش سوی پادشاه. برنده بدو گفتی تاجور، یکی شاد کن دل به ایرج نگر. جهان بخش را لب پر از خنده شد، تو گفتی مگر ایرج از زنده شد. نهاد آن گرانمایه را در کنار، نیایش همی کرد با کردگار. که ای کاج که دیده بودی مرا، که از دان رخی او نمودی مرا. زی بس کز جهان آفرین کرد یاد، ببخشید و دیده بدو باز داد. فریدون چو روشن جهان را بدید، به چهری نوامد سبک بنگرید. همی گفت کین روز فرخنده باد، دلی بدسگالان ما کنده باد. می روشن آورد و پرمایه جام، مناچهر دادش منوچهر نام. چنین گفت کز پاک مام و پدر، یکی شاخ شایسته آمد ببر. چنان پروریدش که باد و هوا،
برو برگذشتن ندیدی روا. پرستنده کش به بر داشتی، زمین را به پی هیچ نگذاشتی. به پای اندرش مشکی سارا بودی، روان بر سرش چتری دیبا بودی. چنین تا برآمد بر این سالیان، نیامد زختر زمان زیان. هنرها که بود پادشاه را به کار، بیاموختش نامور شهریار. چو چشم و دلی پادشه باز شد، جهان نیز با او پرآواز شد. نیا تختی زرین و گرزی گران، بدو داد و پیروزه تاجی سران. کلیدی دری گنجی زر و گهر، همان تخت و طوق و کلاه و کمر. سراپرده از دیبه رنگ رنگ، بدو اندرون خیمه های پلنگ. چی اسپانی تازی به زرین ستام، چی شمشیری هندی به زرین نیام. چی از جوشن و ترگ و رومی زیره، کشادند مربندها را گره. کمانهای چاچی و تیری خدنگ، سپرهای چینی و ژوپینی جنگ. بر این گونه آراسته گنجها، به گرد آمده بر بسی رنجها. سراسر سزایی منوچهر دید، دلی خویشتن زو پر از مهر دید. همه پهلوانان لشکرش را، همه نامداران کشورش را بفرمود تا پیش او آمدند. همه با دلی کینه‌جو آمدند. به شاهی بر او آفرین خواندند، زبرجد به تاجش برافشاندند. به جشنی نوایین و روزی بزرگ، شده در جهان میش همراهی گرگ. سپهدار چون قارنی کاوگان، سپهکش چو شیروی شیری ژیان. چو گرشاسپ گردن کشی تیغ زن، چو سامی نریمان یلی انجمن. قباد چو کشواد زرین کلاه، بسی نامداران گیتی پناه. چو شد ساخته کاری لشکر همه، برآمد سری شهریار از رمه. آگاه شدن سلم و تور از منوچهر. به سلم و به تور آمد این آگهی، که شد روشن آن تختی شاهنشهی. دلی هر دو بیدار شد پرنهیب، که اختر همی رفت سوی نشیب. نشستند هر دو پراندیشگان، شده تیره روزی جفا پیشگان. یکایک به آن رایشان شد درست، کز آن رویشان چاره بایست جست. که سوی فریدون فرستند کس، به پوزش کجا چاره این بود بس. بجستند زان انجمن هر دو آن، یکی پاک دل مردی چیر از زبان. بدان مردی با رای باهوش و شرم، بگفتند با لابه بسیار گرم. دری گنج خاور کشادند باز، چو دیدند هولی نشیب از فراز.
ز گنجی کهن تاج زر خواستند، همه پشت پیلان بیاراستند. به گردونه ها برچی مشک و عبیر، چی دیبا و دینار و خز و حریر. ابا پیل گردنکش و رنگ بوی، ز خاور به ایران نهادند روی. هر آن کس که بود بر در شهریار، یکایک فرستادشان یادگار. چو پردختشان شد دل از خواسته، فرستاده آمد برآراسته. بدادند نزد فریدون پیام، نخست از جهاندار بردند نام. که جاوید بادا فریدون گرد، که فر کی ایزد او را سپرد. سرش سبز باد و تنش ارجمند، منیش برگذشته ز چرخی بلند. پیام گزارم ز هر دو رهی، بدین برز درگاه شاهنشهی. بدان کان دو بدخواه بیدادگر، پر از آب دیده ز شرم پدر. پشیمان شده داغ دل بر گناه، همه سوی پوزش بجویند راه. ازیرا کجا چشم آنشان نبود، که گفتارشان کس تواند شنود. چه گفتند؟ گفتند کی پرخرد، هر آن کس که بد کرد کیفر برد. بماند به تیمار و دل پر ز درد، چو ما مانده ایم ای شهی زاد مرد. نوشته چنین بودمان از بویش، به رسم بویش اندر آمد رویش. هژبر جهان سوز و نر اژدها، ز دام قضا هم نیابد رها. و دیگر که فرمان ناپاک دیو، ببردین دل از راه کیهان خدیو. به ما بر چنین چیره شد رای او، که مغزی دو فرزانه شد جای اوی. همه چشم داریم از آن تاجور، که بخشایش آرد به ما بر مگر. اگرچه بزرگ است ما را گناه، به بیدانشی برنهد پیشگاه. و دیگر بهانه سپهری بلند، که گاه پناه است و گاه گزند. سوم دیو کاندر جهان چون نوند، میان بسته دارد ز بهر گزند. اگر پادشاه را سر از کین ما، شود پاک روشن شود دین ما. منوچهر را با سپاه گران، فرستد به نزدیک خواهشگران. بدان تا چو بنده به پیشش به پای، بباشیم جاوید و این است رای. مگر کان درختی که از کین برست، به آب دو دیده توانیم شست. بپوییم تا آب و رنجش دهیم، چو تازه شود تاج و گنجش دهیم. پیغام فرستادن پسران نزد فریدون. فرستاده آمد دل پر سخن، سخن را نه سر دید پیدا نه بن. ابا پیل و با گنج و با خواسته، به درگاه شاه آمد آراسته.
چون نزد فریدون رسید آگهی، بفرمود تا تخت شاهنشهی. به دیبای رومی بیاراستند، کلاه کیانی بپیراستند. نشست از بر تخت پیروزه شاه، چو سروی سهی بر سرش گیرد ماه. ابا تاج و با طوق و با گوشوار، چنان چون بود در خوری شهریار. خجسته منوچهر بر دست شاه، نشسته به سر بر نهاده کلاه. درویه بزرگان کشیده رده، سراپا یک سر به زر آژده. به زرین نمود و به زرین کمر، زمین کرده خورشید گون سر به سر. به یک دست بربسته شیر و پلنگ، به دست دیگر ژنده پیلان جنگ. برون آمد از کاخ شاپور گرد، فرستاده سلم را پیش برد. فرستاده چون دید درگاه شاه، پیاده دوان اندر آمد ز راه. چون نزدیک شاه آفریدون رسید، سری تاج و تختی بلندش بدید. زی بالا فرو برد سر پیش اوی، همی بر زمین بر بمالید روی. گرانمایه شاه جهان کد خدای، به کرسی زرینش فرمود جای. فرستاده بر شاه کرد آفرین، که ای نازشی تاج و تخت و نگین. زمین گلشن از پایه تخت توست، زمان روشن از مایه بخت توست. همه بنده خاکی پای توییم، همه پاک زنده برای توییم. چو بر آفرین شاه بگشاد چهر، فرستاده پیشش بگسترد مهر. گشاده زبان مرد بسیار هوش، بدو داد شاه جهاندار گوش. پیام دو خونی بگفتن گرفت، همه راستی ها نهفتن گرفت. ذکرداری بد پوزش آراستن، منوچهر را نزد خود خواستن. میان بستن او را به سان رهی، سپردن بدو تاج و تختی مهی. خریدن از او باز خونی پدر، به دینار و دیبا و گنج و گوهر. فرستاده گفت و سپهبد شنید، مران بند را پاسخ آمد کلید. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی